همراه هستیم با شایا گلدوست، زن ترنس، کنشگر مسائل جنسی و جنسیتی از ونکوور. خانم گلدوست، شاهد هستیم که برخوردها خیلی شدیدتر شده. برای اولین بار قوه قضاییه حکم سنگین دو فعال حقوق اقلیت‌های جنسی و جنسیتی رو اعلام کرده. فکر می‌کنید جمهوری اسلامی یه تغییر روی کردی نسبت به این اقلیت به اصطلاح در نظر گرفته و داره شدیدتر می‌کنه روی کرده خودش رو؟ من فکر میکنم که همیشه این احکام صادر میشده ولی پشت پرده نامهای مختلف به اجرا در میومده، اما خب میتونیم بگیم با این فعالیت بیشتر جامعه LGBTQ ایرانی تو سالهای اخیر تو رسانه‌های اجتماعی، فضای مجازی، رویکرد حکومت هم از انکار به فشار بیشتر تغییر کرده. همینطوری که میبینید رهبر جمهوری اسلامی با صراحت از واژه همجنسگرایی نام میبره و چند روز گذشته هم ابراهیم رئیسی، رئیس جمهور وقت ایران، با عنوان جاهلیت مدرن از رابطه جنسی افراد همجنس نام برد و من فکر میکنم اینها نمیتونه بی ارتباط به هم باشه و میخوان که فشار بیشتر رو نشون بدن به جامعه اقلیت‌های جنسی و جنسیتی و همینطور فعالین و حامیان در این حوزه. البته که باز هم با وجود اینکه عنوان شده ترویج همجنسگرایی، افساد ارز به دلیل ترویج همجنسگرایی و همینطور ترویج مسیحیت و ارتباط با شبکه‌های معاند، اما همونطور که شما هم اشاره کردید رسانه‌های وابسته به حکومت و سپاه مثل تسنیم اتهام قاچاق زنان و دختران رو هم جزء اتهامات ساره عنوان کردن و یک بازی اینچنینی راه انداختن که تنها جرم ساره رو فعالیت برای جامعه رنگین کمانی نشون ندن و جرمای سنگین تری رو بهش ببندن و بتونن احکام سنگین تری رو صادر کنن براش. خانم گلدوست، تو این شرایط وظیفه فعالین حقوق اقلیت‌های جنسی و جنسیتی و مردم چیه؟ چه کار باید کرد؟ متاسفانه می‌بینیم که خب در ایران اینقدر فضا بسته و محدوده و اصلا اطلاعات کافی در مورد این زمینه وجود نداره که ما خود جامعه، مردم و شرایط فرهنگی ایران یکی از بزرگترین مشکلات جامعه رنگین کمانی ایرانی است. اما فعالان این حوزه مخصوصا در خارج از کشور تو این چند روز اخیر تا جایی که میتونستن اطلاع رسانی کردن، سازمانهای و نهادهای حقوق بشری با هم ارتباط برقرار کردن، از زمان دستگیری ساره حتی بیانیه‌ای صادر شد و امضاهایی شروع به جمع کردن شد که بتونن جلوی این حکم و اتهاماتی که به ساره یا هر فعال اقلیت‌های جنسی و جنسیتی دیگه‌ای زده میشه رو بگیرن و تا الان که من با شما صحبت میکنم فکر کنم حدود 7500 امضا برای آزادی ساره جمع شده و همینطور سازمان عفو بین الملل هم دخالت کرد و نگرانی خودش رو چند ماه قبل اعلام کرده بود از اینکه ممکنه به دلیل این بازی‌هایی که رسانه‌های نزدیک به حکومت را انداختن و به دلیل اتهاماتی بله. که به ساره نسبت داده میشه ممکنه حکم سنگینی براش بریده بشه و خب ما همه تلاشمون رو می‌کنیم که جلوی اجرای حکم رو بگیریم. ممنونم از شما شایا گلدوست که ما رو همراهی کردید.